баъди 10 соли танаффуси корхонаи муштараки Broatech Tajikistan Mining Investment Limited аз нав ба кор андохта мешавад. зимни сафари кории раиси шаҳри Панҷакент ба деҳоти Саразм дар хоҷагии деҳқонии роҳи Абрешим 2 гектар картошка кишт гардид. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо фаъолияти пойгоҳҳои обкашии дашти Қозӣ ва Нилуфар-1 шинос гардид. дар Панҷакент семинари амаливу методӣ оид ба рушди риштаи бойгонидорӣ баргузор гардид. бахшида ба рӯзи байналмилалии осорхонаҳо дар шаҳри Панҷакент чорабиниҳо баргузор гардиданд. дар беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент ба муносибати рӯзи байналмилалии ҳамшироии шафқат чорабинӣ баргузор гардид. буд аз нав ба кор шурӯъ мекунад. ضمن این ملاقات گفته شد که کارخانه مذکور سال 2015 بعد بنیاد کارگاه استحصالی در حدود دهه رکناباد جماعت دهاتی وارو به استخراج و کارکرد معدن قلعگی و مس در کان موضع مشستان شروع نموده، بعد اندک با سبب‌های گوناگون از فعالیت باز ماند و حالا صاحب ملکان چینی آن در موافقه با مقامات مربوطه جمهوریوی برای از نو به کار انداختن آن آمادگی می‌گیرند. در این صحبت جانب‌ها مسئله به کار آماده نمودن کارگاهی استحصالی، تعمیر و تجدید راه، تأمینات با برق، آب، قبول کارمندان و دیگر مسئله‌های آمادگی به آغاز فعالیت استحصالی کارخانه را مطرح نمودند. گفته شد که مقامات اجرایی و حاکمیت دولتی شهر در همکاری با رهبریت کارخانه و مقامات صحابی جمهوری برای هرچه زودتر به کار انداختن کارخانه مساعدت خواهد کرد. امروزها در شهر و دهاتی پنجکند شنودن کارتوشکا هنوز هم ادامه دارد. رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده ضمن سفر کاری خود در جماعت دهاتی سرازم در حشر کشت کارتوشکا اشتراک نمود. کشت کارتوشکا امروزها در خواجگی دهقانی راهی ابریشم جماعت دهاتی سرازم ادامه دارد. دهقانان خواجگی در میدان 2 گکتار کارتوشکا شنودند و کشت چطوری گفتیم هنوز هم ادامه دارد. سال روان خواجگی های دهقانی جماعت دهاتی سرازم در میدان 480 و جماعت دهاتی چینوری شهر پنجکند باشد در میدان 70 گکتار کارتوشکا شنودند و حالا کشت این زراعت مهم غذایی ادامه می‌یابد. در قطعه هایی که کارتوشکای بر وقت شنودیده شده است حالا آن به گلکنی شروع نموده است و حاصل آن اولین شده به بازار برآورده می شود. در مجموع در خواجگی های جماعت دهاتی سرازم تا امروز در میدان 140 گکتار کارتوشکا شنودیده شده است و کشت ادامه دارد. عبدالخالق خالقزاده ضمن بازدید به مسئولین جماعت دهات و خواجگی های دهقانی جهت وسعت دادن کشت دستور و سپارش ها داد. همزمان رئیس شهر از جریان کار در انشاءات های جشنی بازدید نموده برای هرچه تیزانیدن کار به مسئولین سپارش های جدی داد. با مقصد تأمین آبیاری ثمرناکی زمین‌های کشاورزی در موسم بهار و تابستان با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکند و زحمت کارمندان مهندسی تکنیکی اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری حوزه دریای زرافشان تمام اینفراساختاری آبیاری شهر از جمله 6 کانال خودجاری و 18 پایگاه آبکشی را به موسم آماده نمودند. این زمان تمام پایگاه ها به طور منتظم فعالیت داشته دهقانان و ساکنان در زمین های کشت به آبیاری زراعت های گوناگون مشغولند. یکی از پایگاه های مهم شهر پایگاه آبکشی دشت قاضی که توسط آن بیش از 150 گکتار باغ و تاگذاری نوبنیاد و زمین های کشت خواجگی های دهقانی جمالی گلبای توحید و دیگر خواجگی های دهقانی و شخصی آبیاری می شوند از اول ماه می به فعالیت آغاز نموده است.
رئیس شهری پنجکند عبدالخالق خالقزاده ضمن بازدیدی کاری از فعالیت این پایگاه و حالت باغ و تاگزارهای موضعی دشت قاضی اظهار قناعتمندی نمود. طبع اطلاع داده شد پایگاه با اقتدار 170 لیتر در یک ثانیه شبانه روزی فعالیت داشته نقش مهم در رشد ساحه کشاورزی منطقه دارد. با استفاده از این پایگاه و کانال خودجاری کشتودک که از منبع‌های طبیعی آب تامین می‌گردد، در باغ و تاگزارهای نوبنیاد که با دستور و هدایت‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بنیاد شدند، عین حالت نشأ و نمای زراعت خوب ارزیابی می‌گردد. جهت استفاده ثمرناک ذخیره‌های آب و کم کردن تلفات آب در این موضع، تجربه آبیاری قطرگی با استفاده از لوله‌های پلاستیکی برآمده شده است که این تشبث میتواند در آینده به صرفه‌کاری و رشد استوار ساحه کشاورزی زمینه گذارد. مقامات محلی تاکید می‌نمایند که با استفاده تکنولوژی نو و تامین پایگاه‌های آبکشی با شرایط خوب تکنیکی، رشد ساحه کشاورزی و تامین امنیت آذوقه‌واری در سطح محلی و ملی تقویت خواهد یافت. تعمیر و تجدید انشاءات آبرسان زمینه با اعتماد افزون نمودن محصولات کشاورزی و تامین امنیت آذوقه‌واری کشور از مسائل مهم به حساب می رود که پیوسته مورد توجه حکومت کشور قرار دارد. با دستگیری مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند، کارمندان اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری حوزه دریای زرافشان نظر به سال گذشته یک ماه پیشتر پایگاه آبکشی نیلوفر یک را به کار آماده کردند. ضمن بازدید رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده اطلاع داده شد که برای به موسم آماده نمودن پایگاه، تعمیر و تجدید تجهیزات و مکانیزم ها، تازه و برقرار نمودن خط آبرسان به آن کارهای زیاده انجام داده شده است. توسط پایگاه آبکشی مذکور که اقتدارش 1 متر مکعب در یک ثانیه است، یکجا با پایگاه های نیلوفر 2 و نیلوفر 3 بیش از 800 گکتار زمین های کشت و باغ و تاگزار خواجگی های دهقانی انفرادی و شخصی جماعت های دهاتی چنار و سرزم آبیاری کرده می شوند. در طول خورد مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند سمینار متدی و عملی تحت عنوان رشد رشته بایگانیداری تقاضای زمانی معاصر با شرکت متخصصان ساحه و نمایندگان ساختارهای دخلدار برگزار گردید. هدف از برگزاری این همایش تحکیم دانش‌های کسبی، هماهنگسازی فعالیت و بازنگری مسائل مبرم ساحه بایگانیداری بود. در جریان سمینار مسئله‌های زیرین موردی بررسی قرار گرفتند. شرح و توضیح طلبات قراری حکومت جمهوری تاجیکستان از 4 می سال 2000 تحت رقم 203 عاید به مهلت‌های نگهداری حجت‌ها در بایگانی‌های اداروی و ترتیب سپردن آنها به نگهداری دولتی، طرز درست انجام دادن کارکرد علمی و تکنیکی و تشخیص ارزش‌های حجت‌ها در بایگانی‌های اداروی مؤسسه‌ها، مسئله‌های جاری و مبرم روز در فعالیت بایگانی. دایر به مسئله اول، اسلام برهانزاده دиректори بایگانی بین اداروی حجت‌های حیاتی شخصی با سخنرانی برآمد نموده مهمیت رعایت قانونگذاری و مهلت‌های معین شده نگهداری حجت‌ها را تاکید کرد. سپس دوران مرادов دиректори филиали بایگانی دولتی ولایت صبح مسئله دوم را شرح داده تجربه و اصول‌های نوی کارکرد حجت‌های ارزشمند را معرفی نمود. در آخر پروین نقیبی معاون رئیس شهر پنجکند سخنرانی نموده از نقش بایگانی‌ها در حفظ تاریخ و تکیه به گذشته برای ساختن آینده درخشان یادآور شد. سمینار با محاکمه‌های فعال، مبادله تجربه و پیشنهادهای سازنده انجام یافت. موقع بایگانی‌ها همچون گنجینه تاریخ و واسطه مهم اداره‌کنی مؤثر در مرکز توجه اشتراکچیان قرار داشت. هر سال سنه 18 مای همچون روزی بین المللی آثارخانه ها تجلیل می شود. در دایره نقشه کاری آثارخانه جمهوری تاریخ و کشورشناسی به نام ابا عبدالله رودکی شهر پنجکند بخشیده به روز بین المللی آثارخانه ها چاره‌بینی های علمی و فرهنگی برگزار گردید.
در بخش اول این چاره‌بینی ها پیرامونی موضوع استخوان‌های جمهوری تاریخ و کشورشناسی به نام ابو عبدالله رودکی شهر پنجکین، سمت‌های فعالیت و دستاوردها دیرکتور استخوانه مقصود میزروزاده گزارشی مفصل داد و بار دیگر نقش استخوانه به نام استاد ابو عبدالله رودکی را در معرفی تاریخ و تمدن خلقی تاجیک شهر پنجکین و وادی زرافشان با دلیل و نگاره‌هایی که در استخوانه حفظ می‌شوند به حاضرین پیشنهاد کرد. در این همایش علمی نمایندگان شعبه رشد اجتماعی و رابطه با جامعه دستگاه رئیس شهر، کمیسیون حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکین، شورای شهری حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان در شهر پنجکین، کارمندان علمی استخوانه اندیشه و ملاحظات خویش را بیان نموده بار دیگر تاکید نمودند که آینده استخوانه ها در جامعه با سرعت تغییر یابنده که شعار این همایش علمی بود اهمیت بسا کلان دارند و آنها به فعالیت استخوانه جمهوری تاریخ و کشورشناسی به نام استاد ابو عبدالله رودکی در شهر پنجکین با راهبری یکی از راهبران کاردان و تشبسکار مقصود میزروزاده بهای بلند دادند. در بخش دومی چاره‌بینی های ادانه بخشیده به روز بین المللی استخوانه ها، اینجا نخست سرور استخوانه مقصود میزروزاده به حاضرین اطلاع داد که ما تصمیم گرفتیم که در این بخش اساساً فعالیت استخوانه و نگاه متخصصان، کارگران و نمایندگان ساحه‌های گوناگون را پیشنویم. نماینده مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین، کمیسیون حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکین، کمیته شهری حزب کمونیست، ریاست اجنسی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیا، نمایندگان شعبه معارف، تلویزیون سیمای شهر پنجکین و دیگران به سخن برآمده پیرامون نقش استخوانه ها از جمله استخوانه جمهوری تاریخ و کشورشناسی به نام استاد ابو عبدالله رودکی اندیشه های خویش را بیان کردند. همزمان در خاتمه این همایش فرهنگی آزمون بهترین رسم اشیاهای استخوانه تحت عنوان تاثیرات من از استخوانه که از طرف خوانندگان مسائل تحصیلات میانه عمومی آماده شده بود جنببست کردید. در یک فضای تنتنوی از طرف تشکیلات و مؤسسه ها با راهبریت استخوانه، کارمندان مسئول آن و دیگر نفرانی که در رشد استخوانه سهم ارزنده گذاشتند سپاسنامه ها، افتخارنامه ها و تحفه های خاطروی تقدیم گردید. همزمان با اشتراکچیان فعال آزمون تحت عنوان تاثیرات من از استخوانه سپاسنامه و تحفه ها سپاریده شد. راهبریت استخوانه به چند نفر سابقه‌داران استخوانه در یک فضای تنتنوی تحفه های خاطروی را تقدیم کرد و واقعا این چاره‌بینی بار دیگر ثابت ساخت که امروز ما باید با فعالیت استخوانه ها اهمیت بیشتری ظاهر نماییم، زیرا استخوانه ها به معنای تام آینه مجلای تاریخ و تمدن ملتی ما می باشد. در خاتمه این گزارش ما تهیه‌گران برنامه، همه کارمندان، سابقه‌داران استخوانه جمهوری تاریخ و کشورشناسی به نام ابو عبدالله رودکی را با مناسبت روز جهانی استخوانه ها صمیمانه تبریک و مبارکباد نموده برایشان در جاده معرفی تاریخ و تمدن خلق تاجیک کامیابی های عظیم آرزو میکنیم. گزارش عباس همراهزاده و شاه حسین صالحوف.
бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳамширии шафқат ки ҳамасола дар тамоми ҷаҳон 12 май таҷлил мегардад, чорабинии идона дар толори беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент баргузор шуд, ки дар он муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ ва як қатор кормандони соҳаи тиб иштирок намуданд. Сартабиби беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент Раҳимов Умедҷон чорабиниро оғоз намуда қайд намуд, ки соҳаи тандурустӣ яке аз соҳаҳои муҳими иҷтимоӣ буда кормандони ин ниҳод ҳамеша дар ҳифзи сиҳатии мардум мебошанд, зеро солимии ҷомеа ин бойгарӣ ва тавоноии давлат аст. Сипас муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ кулли ҳамшираҳои шафқатро бо рӯзи байналмилалии ҳамширии шафқат шодбош намуда ба онҳо сиҳативу саломатӣ, хушрӯзиву пирӯзиҳо дар соҳаи тандурустӣ таманно намуд ва қайд намуд, ки ҳифзи солимии аҳолии мамлакат яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии имрӯзии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша дар баромадҳои хеш таъкид мекунанд, ки дар кишвари соҳибистиқлоли мо саломатии мардум бойгарии давлат ва ҷузъи таркиби ҳадафҳои стратегии он дониста шудааст. Аз рӯзҳои нахустини давлатдорӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари дигар соҳаҳои муҳимтарин ба соҳаи тандурустӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. Боиси сарфарозӣ ва хушнудист, ки дар озмуни вилоятии Момодоягӣ, ки дар байни шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд баргузор гардид, 4 нафар ҳамшираҳои шафқати тавотхонаи шаҳри Панҷакент иштирок намуда сазовори ҷойи аввал гаштанд. Дар охири чорабинӣ ба 4 нафар иштирокчони озмуни Момодоягӣ дар вилояти Суғд иштирок намуданд ва ҳамшираҳои соҳаи тандурустӣ бо сипоснома аз ҷониби маъмурияти беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент қадрдонӣ карда шуд. гузориши Дилшода Ҳалимова.